حضرت عمر رضی الله عنه روی منبر رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه خطبه میخوند، لشکرش تو ایران می جنگیدن. یک دفعه فریاد زد یا ساریت الجبل. تقوا چنین علمی رو تولید میکنه که اون علم قدرت رو تولید میکنه. سربازان امیرالمومنین عمر بن الخطاب وقتی میخواستن از دجله و فرات رد بشن در حال تلاطم بود، با اسباشون از دجله و فرات رد شدن. اون طرف هم مدائن پایتخت یزدگرد سوم بود که همه منتظرشون بودن که قتل عامشون بکنن. نه دریا مقاومت میکرد، نه اقیانوس جلوشون میایستاد، نه صحرا، نه طوفان، نه باد. جامعه ما مریضه، خود ما همه مریضیم. دو نفر رو نام میبرم، شنیدید اسمشون؟ یه نفر رو که خیلی میشناسید، محمد ابن ادریس شافعی رو که میشناسید، دنیای علم بود. ابن تیمیه رحمت الله علیهم اجمعین که میشناسید، هم جهاد هم علم، با قلم و با شمشیر، امر به معروف نهی از منکر، نوشته هاش و شمشیرش. بعضی موقع معلوماتش فراموش میکرد. وقتی معلوماتش فراموش میکرد سر کتاب باز نمیکرد نگاه بکنه یادش بیاد. خودمون تا فراموش کردیم سر کتاب باز میکنیم، نوت برداری میکنیم، یادمون آمد تو جیبمون میذاریم. ولی وقتی معلوماتش فراموش میکرد میرفت یک گوشه مینشست شروع میکرد استغفر الله العظیم، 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 استغفر الله. بعضی موقع به 1000 بار میرسید یادش نمیآمد، بسته بود. بار 1000م یک دفعه ذهنش باز میشد، خدا به دلش القا میکرد، حافظشو بر میگردون. میدونی چی دارم میگم؟ امام شافعی یک روز دید که حافظش کم شده، معلوماتش فراموش میکنه، سرمایش داره از دستش میره. یک استادی داشت به اسم وکیع، رفت پیشش گفت جناب شیخ، جناب استاد، کمکم کن، سرمایم داره برباد میره، علمم دارم فراموش میکنم، معلوماتم. سرشو تکون داد. امام شافعی کسی نبوده که روز برش بگذره تو 100 تا کتاب نگاه نکنه. امام ابن تیمیه 100 تا کتاب تفسیر میکن، اگر میخواست یک آیه رو تفسیر بکنه 100 تا کتاب تفسیر میخون، اما بازم دستش بلند میکرد و این دعا را میکرد، میگو یا معلم ابراهیم علمنی. بعد از اینکه 100 تا تفسیر مطالعه میکرد برای تفسیر یک آیه، بازم میگفت یا معلم ابراهیم علمنی. ای معلم ابراهیم، منظورش ابراهیم خلیله، از اون علم یادم بده. و یا معلم محمد صلی الله علیه و سلم علمنی، یادم بده. به خدا گفتی یادت بده؟ حالا که مشخص شد که علمی غیر از علم کتاب و دفتر و قلم و استاد و دانشگاه هست، جوان 6 ماه میره دانشگاه آزاد، فکر میکنه پروفسور و روشنفکر و متفکر اگه در دنیا هست خودشه. معذرت میخوام. و روز به روزم از خدا فاصله میگیره، از خوبی ها فاصله میگیره، تعهداتش کم میشه و خودشو روشنفکر و متفکر حساب میکنه و دیگر ها همه چه متخلف و رجعی و عقب افتاده. یا معلم ابراهیم علمنی، چقدر ادب داشتن. و یا معلم محمد صلی الله علیه و سلم علمنی، همونطوری که یاد این بندگان خاصت دادی یاد منم بده، دلمو منشرح بکن، ذهنمو باز بکن.
توی پدر برای بچه دعا کردی؟ فقط تو فکری که زن خوب براش بگیری، بس زن خوشگل، خانه براش درست بکنی، فلان بکنی، فکر میکنی دامادش کردی، تمام شده رفت. یک بچه عالم تربیت بکنی که دنیایی رو خدمات بده، میدونی چیه؟ فراموش کردیم اون. شکایت کرد پیش استادش وکیع امام شافعی محمد ابن ادریس. محمد ابن ادریس شاگرد استاد امام احمد ابن حنبل بوده و در امام شافعی از این 4 تا امام بزرگوار اهل سنت شاعر و دیوان شعر داره و کلامش در لغت عرب حجته. میگه که شکوت الی وکیع سوء حفظی، رفتم پیش استادم وکیع شکایت کردم که حافظه‌ام ضعیف شده. سوء حفظی. حالا چه راهنمایی کرد استاد؟ میگه فارشدنی الی ترک المعاصی. اصلا ربطی به هم نداره، در ظاهر قضیه ربطی به هم نداره. میگه رفتم گفتم حافظه‌ام ضعیف شده، به من گفت که گناه کم کن. به امام شافعی داره میگه، بهش گفت، به من گفت که گناه کم کن، گناهت کمتر کن. نگفت بهش بیشتر مطالعه بکن، بیشتر دقت بکن، بیشتر نوت برداری بکن، درس تکرار بکن تا تو ذهنت بمونه. شکایت کردم الی وکیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی. اون معلمینشون چقدر با خدا بودن. حالا معلمین ما امروز سر کلاسا تشویق میکنن که بچه ها با تقوا بشن. باور میکنی اوائل انقلاب که ما بچه بودیم یا 2-3 سال قبل از انقلاب، وقتی عروسی میشد تو محله، معلم ریاضی تو خونش نشسته، ما شب جرئت نداشتیم بریم سر عروسی که شاید معلم بیاد دور بر عروسی به چرخ ما رو ببینه. امروز اسم معلم گذاشتن ساز، چون قدش بلنده. حرمت رو نگاه کن چی شده. معلم هم معلم نیست، یا نمره کیلویی میده که تجدید بشه، که پایش ضعیف میشه، یا از اون طرف تجدیدش میکنه که کلاس تربیتی بزنه، یا اگر بچه جواب نداد میگه مردشون رو ریخت تو ببرم، غسالت بزنه. شنیدید یا نشنید از معلم؟ اون معلمینی که دنیا رو تربیت کردن و مسیر تاریخ بشریت رو عوض کردن، اگر شاگردشون جواب نمیداد یا درس رو حفظ نمی‌کرد یا یاد نمی‌گرفت، گریه می‌کردن، به نماز می‌ایستادن. خدایا کمکم کن، این قفل شده، یا مشکل منم یا مشکل اینه، کمکم کن، امروز درس نگرفته. فارشدنی الی ترک المعاصی، دنبالش خیلی زیباست. و اخبرنی بان العلم نور و نور الله لا یهدی لعاصی. من راهنمایی کرد که گناهمو کم کنم و به من خبر داد که علم خداوندی نور هست و نور خدا شامل انسان عاصی و گناهکار نمی شود. اون دنبال تاریکیه، چطوری خدا نور تو دلش بندازه؟ علم خدایی نور، یک پارچه نوره که خدا پرت میکنه تو دلش و اون داره نور رو خاموش میکنه. معصیت و گناه تاریکی میآفرینه. اولین تاریکی در دله، بعد منعکس میشه به صورت، بعد تاریکی در رزق. آثار گناه تو چند چیز نمایان میشه. یکی دل رو تاریک میکنه. کلا بران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر گناه یک نقطه سیاه تو دلش میذارن، اگه توبه کرد پاک میشه، اگه نکرد 2 تا نقطه 3 تا نقطه، تا اینکه کل دلش در بر میگیره. دیگه میشه کلا بران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. و این تاریکی منعکس میشه به چهرهش و این تاریکی میاد تو رزق و روزیش. گناه رزق و روزی رو از بین میبره. ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس.
امروز نه اینکه درآمد کم شده، درآمد چند برابر شده، خیر و برکت کم شده، مال گناهه. حتی خیر و برکت تو علم علما هم کم شده. باور بکنید یک شیخ زیایی بیشتر تو بندر اصلا تو جنوب نبود، قبل از اون جای خودش بماند، ولی دنیای منطقه رو متحول کرد. خاتمش هم به خیر خاتمه شد، شهید شد. تو کوههای چاه مسلم جسدش پیدا شد، ولی بذر علم و خالصانه کاشت. و نور الله لا یهدی لعاصی. پس بر بگردیم واتقوا الله. حاضری جواب بدید؟ واتقوا الله بگید دیگه. و یعلمکم الله. این تصمیم باید جمعی گرفته بشه. خدا میگه از من بترسید، از خدا بترسید، خدا همین شما را عالم میکنه.